پس از نیمه روزی 6 سپتامبر تقریبا ساعت‌های 15:00 تا 15:30 در محله برخورق شهر خوروغ مرکز ولایت مختار کوهستانی بدخشان در حوله مرکز طبی بنیاد آقاخان تیرپرانی به وقوع پیوسته است. در نتیجه آن 2 نفر سلام امام نظرов و منصور جمعخانov زخمی شدند. بنابر معلومات چند سرچشمه خبری رادیو آزادی، تیراندازی در بین طرفداران رهبران غیر رسمی طالب ایونبекov و سلام امام نظرов به عمل آمده است. حالا امام نظرов و جمعخانov در بیمارخانه مرکزی ولایت بستری شدند. درباره وضع آنها معلومات دقیق در دست نیست. پیشتر خبر رسیده بود که طالب ایونبکov یکی از لیدران غیر رسمی ولایت مختار کوهستانی بدخشان بر اثر زنازنی دو گروه در طرفخانه مارکوپولو در شهر خوروغ زخمی شده است. بنا به اطلاع منابع آگاه، حادثه بگاه 5 سپتامبر رخ داده است ولی سبب‌های آن آشکار نشدند. احتمال می رود تیرپرانی ادامه این واقعه باشد، چون در آن حادثه به گفته شاهدان عینی مناقشه میان افراد ایونبکov با گروه سلام پسری امام نظرov صورت گرفته. در آنجا با سنگ به سر طالب ایونبکov زدند. تقویبک غازی بیکov سردختور بیمارستان مرکزی خوروغ روز 6 سپتامبر در صحبت با رادیو آزادی تصدیق کرد که ساعت 11 شب 5 سپتامبر طالب ایونبکov را به بیمارخانه آوردند. او گفت ایونبکov زخم جدی نداشت و تنها سرش کمی آسیب دیده خروشیده بود. یگان یاری تجلی لازم نبود. بعداً او را گرفته بردند. غازی بیکov همچنین گفت بعد از زنازنی در طرفخانه مارکوپولو به غیر از طالب ایونبکov دیگر کسی را نآوردند. مقامات کارهای داخلی تاجیکستان تا حال مناقشه در طرفخانه مارکوپولو شهر خوروغ و هم تیراندازی در برخورق را توضیح ندادند.